امروز 28 ماه شعبان و فردا 29 شعبان. آنطور که در تقویم ها و طبق محاسبات منجمان نوشتن، پس فردا دوشنبه اول رمضانه. اما ماه رمضان با توجه به اهمیتی که برای همه داره و آثار فردی و اجتماعی آن، همه ساله در آستانه شبی که ممکنه شب اول ماه رمضان باشه، علاوه بر کسایی که چشمهاشون رو به آسمان میدوزند، تلسکوپ ها و دوربین ها هم برای دیدن کمان ماه رمضان خیره میشن. در ایران ستاد استهلال دفتر مقام معظم رهبری مسئول مستقیم در رصد هلال ماه نوه که امسال هم دست به کار شده. وقتی میگیم دشواره، اتفاقا بحث استهلال جدیه، بسیار جدیه، یعنی همه منتظرن. با 20% چند نفر بودیم؟ خب وضعیت جوی چی بود؟ هوا چطور بود؟ خوب بود؟ خب همراهش هم صحبت کردم، اینکه هوا اینجا ستاد استهلال دفتر مقام معظم رهبری است. در اینجا تعدادی از متخصصین رؤیت هلال ماه مشغول ثبت و بررسی کارشناسی گزارش ها می شوند. آنها گاهی باید بیش از 100 گزارش رصدی را از سراسر کشور به سرعت بررسی و ارزیابی کنند. نقاط مسیر به صورتی در نظر گرفته شدن که توی این سه تا نقطه‌ای که اینجا مشاهده می‌کنیم، وقتی که اگه توی همین زمانی که در واقع من برای نقطه در نظر گرفتم، مثلا این نقطه برای ساعت 17 و 26 دقیقه، اگه ما دقیقاً توی این زمان به این نقطه برسیم، ما هلال رو دقیقاً بر فراز قله دماوند خواهیم دید. تو این سه تا نقطه هر سه تا این خصوصیت رو دارن که این نقطه اولی توی این سه تا یه نقطه‌ای هستش توی شمال شرق گرگان، همونطور که می‌بینیم یه نقطه هست توی شمال شرق شهر گرگان. نقطه بعدی که باید 10 دقیقه بعد، البته میگم با سرعت 750، فاصله تقریبا 125 کیلومتر است بین این دو نقطه، که اگه بخوایم 10 دقیقه‌ای به اینجا برسیم سرعت باید چیزی هولوش 750 باشه. اینم نقطه‌ای هستش توی جنوب شهر بهشهر. و 5 دقیقه بعد در واقع ما زمان صدقا ساعت 17:41 یه نقطه میرسیم جنوب قائم شهر، که باز توی این نقطه هم هلال روی قله دماوند رؤیت خواهد شد. پذیر توسط چشم عادی باشد یا نباشد، رؤیت پذیر توسط تلسکوپ باشد یا نباشد، مجرد خروج از حالت مقارنه را به معنای تولد تکوینی ماه بدونیم و اینو معتبر بدونیم. مشاهده هلال ماه بر فراز ابرها و از داخل هواپیما اگرچه ملاک شرعی رؤیت هلال نیست، اما نتایج آن برای بررسی گزارش‌های رصدی و در شرایطی که آسمان ابری باشد بسیار مهم است. هرچند گاهی ممکن است حتی در بالاترین نقطه هم افق آسمان ابری یا غبارآلود باشد و امکان رؤیت فراهم نشود. قبل از گروهش حالا این شیشه پنج شیشه رو من یاد میزرسم دیرترم بگیرم، یه امتحان تنسیل خاصی نبود. هلال زیقدرش رو ارتفاع 3.5 درجه ای ما دیدیم، اینه یه خودشون نازوکتری یه خود بالاتر میخوام بگیرم. ببین این نقطه که الان من بستم برای ساعت 6:05 این نقطه ارتفاع صفره، به تراز افقه. از ساعت 6 بعد از ظهر 1 دقیقه به 1 دقیقه زمان رو اعلام کنم. 52:59 دقیقه. دارم میبینمش. دیدمش، دیدمش. خیلی خیلی محدود، خیلی خیلی محدود. خیلی خیلی سخت با هم چقدر مونده با کون؟ یه کمان خیلی خیلی باریکه.
آقا خدمت شما چه صحبتون باشه؟ حالا سلام علیکم. یه لایه رو بذاریم در بطر. آقای من ربانی هستم. خب حالا اجازه بدید. بله بله. آقا دیگه دستتون بندش. اون لایه دیگه هم بکشید روش. هستم. اینم بذاریم. جان بفهمید. و همینجوری باشه که ضربه هم نخوره. بله. تمام شیعه ها با رویت معتقد هستند. ثابت گذاشتیم و تنظیم کردیم که هر چند دقیقه یک نگاه میکنیم ولی خب آره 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 نسبت به اون ما از مشهد که حرکت کردیم اومدیم بالا بالا با آقای مهندس‌فرهنگی هم چیز میکردم بعضی سا گفتم اونجا هم هوا تقریبا نیمه ابریه. بله در ارتفاعات هستیم آقا. ارتفاعات افق ما ابریه. بله پراکنده است. خیلی ممنونم. خیلی ببخشید. دعا بفرمایید. دعا بفرمایید. بفرمایید. مال کجایه؟ خب میشه لال. درسته؟ خب من کنم که یکی تدیمی تدیمی. خب الان رویتی که داریم بکنیم. اینه؟ اینه اینجا کرمانه. خب عدم رویت چرا رویت نشد؟ هوا ابریه؟ من منتظر عکستم. ببین داری چی ایمیل منو؟ اینو سریع بفرست که این عکس شما خیلی کمک به من میکنه. چند نفر بودیم؟ 10 نفر. دوربینتون چی بود؟ عکستون رو برای من ایمیل بکنید سریع. عدم رویت. وضعیت هوا چجوری بود؟ ابریه. تجهیزاتی که داشتیم؟ طول 54-19 شهردی. های پاریا. های پاریا 15 نفر بودن. بله. از هر چه شما تاییدشون میکنید گفتشون برای شما اوجه. آقای قاضی سید من عکس هم گرفتم براش برام بفرستن. خب جایی که رؤیت نشده جایی بودی که هوا صاف باشه برای باشه نشه اونجا که گروه به ما عدم رؤیت فرستادن علتش هم یا بارندگی بوده یا ابر بوده.